برای ایجاد یک وظیفه جدید شما باید به نمای گانت چارت برید. این همون نماییه که در هنگام باز کردن نرم افزار باش مواجه میشید. در صورتی که در نمای دیگه‌ای هستین میتونید به سربرگ تاسک و قسمت گانت چارت برید. با کلیک بر روی این آیکون برمیگردید به نمای گانت چارت. در این نما ما طرح زمانبندی خودمون و وارد کردن وظایف جدید خودمون رو آغاز می‌کنیم. در نسخه‌های قبلی نرم افزار مایکروسافت پراجکت مثل ورژن 2007 و نسخه‌های قبل از اون ما تنها یک روش زمانبندی داشتیم. در اونجا محاسبه شروع و پایان وظیفه بر اساس روابط بود و در صورتی که شما می‌خواستین یک وظیفه رو در نقطه از زمانبندی فیکس بکنید، مجبور بودید از محدودیت‌ها استفاده بکنید. اما در ورژن 2010 و به شکل بسیافته‌تر در ورژن 2013 شما دو روش زمانبندی دارید. یکی آتو اسکیجول مود یا حالت زمانبندی خودکار که همون روش قدیمی هست. نرم افزار محاسبات زمانبندی بر اساس روابط رو انجام میده. و روش دوم روش زمانبندی دستی یا مانیوال اسکیجول مود. در این روش دست شما بازتر هست. تنها کفایت میکنه که نام وظیفه رو وارد بکنید و در صورتی که اطلاعات دیگه پروژه مثل تاریخ شروعش یا چقدر طول میکشه تا اون وظیفه انجام بشه رو نداشتید، میتونید وارد کردن اطلاعات رو به آینده موکول بکنید. برای مثال وظیفه تعیین محل‌های بالقوه رو نگاه بکنید. تا اینجا در ستون دیوریشن مدت زمانی که طول میکشه تا وظیفه انجام بشه در اختیار ما نیست. در اینجا میتونیم این فیلد رو خالی بگذاریم یا اینکه حتی یک متن رو تایپ بکنیم تحت این عنوان که باید این اطلاعات از فرد خاص یا از بخش خاصی از سازمان دریافت بشه. در سمت راست این نما ما یک نمای گرافیکی میبینیم به اسم نمای گانت چارت. در این نما شما میتونید ببینید که چه داده‌هایی وارد شدن و چه داده‌هایی جا افتادن و میتونید اطلاعات رو در آینده در جدول سمت چپ پر بکنید. همونطور که میبینید روش زمانبندی دستی راه خوبیه برای تازه‌کارها، چون لازم نیست که هیچ اطلاعات خاصی در مورد وابستگی‌ها و روابط و بقیه ویژگی‌های نرم افزار MSP داشته باشن و میتونن به راحتی زمانبندی خودشون رو ایجاد بکنن. ولی غیر از افراد تازه‌کار، روش زمانبندی دستی استفاده‌های دیگه‌ای هم داره. یکی از اونها زمانبندی از بالا به پایینه یا روش زمانبندی تاپ داون. در این روش شما مدت زمانی که طول میکشه تا یک وظیفه انجام بشه رو فیکس میکنید. برای مثال مشخص میکنید که برای مثال 50 روز لازمه تا یک خلاصه وظیفه انجام بشه و بعد از اون وظایف زیر مجموعه اون رو وارد میکنید، روابط رو تنظیم میکنید و مدت زمانی که طول میکشه تا کلیه وظایف انجام بشن رو هم محاسبه میکنید. با مقایسه این دو تا عدد میتونید متوجه بشین که این زمانبندی شما و مدت زمانهایی که به این وظایف این خلاصه وظیفه دادین تا چه حد مناسب هستن. برای مثال به خلاصه وظیفه برنامه‌ریزی انتقال توجه بکنید. در اینجا مدیر سازمان از شما خواسته در 59 روز این اتفاق بیفته و برنامه‌ریزی انتقال انجام بشه. شما در مقابل برنامه‌ریزی انتقال و در ستون دیوریشن 59 روز رو به صورت دستی وارد می‌کنید. در زیر مجموعه اون کلیه وظایف رو با روابط و مدت زمان‌هایی که هر کدوم وظایف لازم دارن وارد می‌کنید. بعد از اون می‌بینید که در نمای گانت در سمت راست خط قرمز رنگی وجود داره. این خط قرمز رنگ نشون دهنده مدت زمان طول کشیدن کلیه وظایفی هستن که در پی هم قرار انجام بشن. و نوار مشکی که در اون قسمت وجود داره نشان دهنده اون 59 روزی هست که مدیر سازمان برای شما دیکته کرده. در صورتی که این 59 روز و این عدد مجموعه وظایف با هم نخونن، این خط به رنگ قرمز در اومده. شما میتونید یا مدت زمان وظایف زیر مجموعه خلاصه وظیفه رو کم بکنید یا اینکه مدت زمان بیشتری رو از مدیر سازمان درخواست بکنید. برای مثال فرض کنید من ستون دیوریشن برنامه‌ریزی انتقال عدد 80 روز رو در نظر میگیرم برای انجام این وظیفه. همونطور که می‌بینید در نمای گانت در سمت راست نوار طول وظایف به رنگ سبز در میاد. خب ما به یک طرح خالی میایم تا اون دو روش زمانبندی رو با هم روی یک وظایفی نشون بدیم. همونطور که می‌بینید در نوار وضعیت در پایین نرم افزار روش زمانبندی به شکل دستی یا مانیوال اسکیجولد است. در این حالت وقتی وظایف رو وارد می‌کنید به صورت خودکار به شکل دستی تعریف خواهند شد. اجازه بدین یک وظیفه رو تایپ بکنم. در ستون تاسک نیم تایپ می‌کنیم. خب همینطور که می‌بینید در ستون تاسک مود یا حالت وظیفه علامت یک پین آبی رنگ وجود داره. این پین آبی به این معناست که روش زمانبندی وظیفه روش دستی هستش و علامت سوالی که در کنار اون هست به این معناست که اطلاعات زمانبندی اون که شامل تاریخ شروع و پایان و مدت زمان اون وظیفه هست وارد نشده. تاریخ شروع برای این وظیفه در نظر میگیریم و در ستون دیوریشن یا مدت زمان اون رو می‌خوایم تایپ بکنیم. در صورتی که این اطلاعات رو نداریم میتونیم تایپ بکنیم که این اطلاعات باید از فرد خاصی یا اداره خاصی دریافت بشه.
همینطوری که می‌بینید در این قسمت میتونیم ما یک متن رو هم تایپ بکنیم. بعد از اینکه اطلاعات رو ما دریافت کردیم از اون بخش فرد خاص، این اطلاعات رو اینجا وارد می‌کنیم. به عنوان مثال من عدد 4 هفته رو اینجا وارد می‌کنم. 4W یا 4 ویک نشون دهنده 4 هفته هستش. همینطور که می‌بینید خطی در سمت راست در نمای گانت مشاهده می‌کنید که از تاریخ دوشنبه شروع میشه، به مدت 4 هفته طول می‌کشه و در تاریخ پایان توسط سیستم حساب میشه. وظیفه دیگه‌ای رو ایجاد می‌کنیم. در اینجا ما تنها مدت زمان یا دیوریشن رو وارد می‌کنیم و اطلاعاتی در مورد تاریخ شروع و پایان این وظیفه نداریم. می‌تونیم به وارد کردن همین داده کفایت بکنیم. من 4 روز یا 4D رو وارد می‌کنم، یعنی این وظیفه 4 روز قرار طول بکشه. همینطور که نمای گانت نگاه می‌کنید، وظیفه‌ای به طول 4 روز نمایش داده میشه که دو سر اون محو هست، به این معناست که تاریخ شروع و پایان اون هنوز تعریف نشده. و در قسمت تسک مود یا حالت وظیفه می‌بینیم که علامت سوال همچنان وجود داره چون کاملا اطلاعات زمانبندی وارد نشده. حالا یک وظیفه به روش زمانبندی خودکار وارد می‌کنیم. همونطور که می‌بینید روش زمانبندی به شکل پیش‌فرض حالت دستی هستش. در ستون تسک مود کلیک می‌کنیم و روش آتو اسکیجول رو انتخاب می‌کنیم. پس از اینکه حالت خودکار برای این وظیفه انتخاب شد، همونطور که می‌بینید ستون دیوریشن، استارت و فینیش توسط نرم افزار کامل میشن. در ستون شروع یا استارت تاریخ شروع پروژه که در ویدیوهای قبلی هم صحبت کردیم وارد میشه. در قسمت دیوریشن یا مدت زمان 1 روز به شکل پیش‌فرض وارد میشه. این عدد تخمینی هست و این علامت سوال که در مقابل اون هست به همین معناست. ما میتونیم عدد مورد نظر خودمون رو وارد بکنیم. برای مثال 5 روز و تاریخ پایان در ستون فینیش هم همونطور که می‌بینید توسط نرم افزار محاسبه میشه. پس برای ایجاد یک وظیفه جدید در هر حالتی که میخواد باشه، ابتدا نام اون رو در ستون تسک نیم وارد میکنیم و بعد از اون روش زمانبندی اون رو مشخص میکنیم. در صورتی که روش منیوال یا دستی انتخاب شد، میتونید اطلاعات خودتون رو در زمان دلخواه به طرح اضافه بکنید.